در جنگ گرگ‌ها در رأس حاکمیت آخوندی بر سر زهر خوردن اتمی و مکالمه آخوند روحانی با اوباما، پاسدار جعفری سرکرده کل سپاه خامنه‌ای روحانی را مورد حمله قرار داد و مکالمه او با اوباما را نادرست خواند. خبرگزاری فرانسه در این باره گفت در ادامه مشاجره درون رژیم ایران بر سر این موضوع، اظهارات سرکرده کل سپاه پاسداران رژیم ایران مهمترین واکنش رسمی مقامات حکومتی علیه تماس تلفنی روحانی با رئیس جمهور آمریکاست. سخنگوی وزارت خارجه رژیم آخوندی در کنفرانس مطبوعاتی امروز خود در مورد افتضاح تماس تلفنی روحانی با اوباما و وارونه جلوه دادن آن و همچنین پذیرایی از آخوند روحانی در فرودگاه تهران با لنگ کفش و تخم مرغ مورد سوال قرار گرفت، اما از دادن پاسخهای مشخص به این سوالات تفره رفت. که برقرار شد بین رئیس جمهور ایران و آمریکا، به کرات اعضای هیئت ایران اعلام کردن که درخواست از طرف کاخ سفید و مقامات آمریکایی مطرح شده بود برای این تماس تلفنی، اما در یک اقدامی که به نظر میشه خیلی اخلاقی نیست، خانم رایس اعلام کردن که درخواست ایران بوده برای این گفتگو. میخواستم که بفرمایید که بالاخره تکلیف این قضیه چیست، درخواست از کدوم طرف انجام شده و اگر درخواست رو اونها داشتن و این بی اخلاقی رو میکنن، آیا جای اعتراض رسمی به این مسئله ندارشون بازتاب منفی در افکار اونی داره؟ خب ما امیدواریم که مسائل جزئی که واقعا ارزشی در کلیات و محتوای مذاکرات و روندهای جاری ندارن کمتر دنبال بشه. به اندازه کافی توضیحات مسئولین ایرانی در این مورد رو داشتیم. اما در خصوص صحبت‌های خانم رایس، همونطور که معاون حقوقی وزارت خارجه اعلام کردن، اعتراضی شد نسبت به اظهار نظر نسنجیده‌ای که ایشون داشتن و این مورد هم از نظر ما در واقع اون بحث تمام شده است. زمان چای دکتر حسن روحانی از سفر نیویورک برمیگشتن، از یک سو شاهد تحسین دیپلمات‌ها از دستاوردهای این سفر بودیم، از سوی دیگر شاهد بودیم که برخی سایت‌های متعلق به یک جریان سیاسی در کشور حملات بی‌واکانه‌ای رو علیه رئیس جمهور کشورمون و دستگاه دیپلماسی کشور شروع کردن و حتی دعوت به تجمع اعتراض‌آمیز نمودن. از تصاویری که از تجمع منتشر شد، عکسی یکی از مسئولین ارشد ستاد انتخاباتی یکی از نامزدهای ریاست جمهوری هم دیده میشد. به نظر می رسید این بهانه‌ای شد برای تسویه حساب برای شکست در انتخابات ریاست جمهوری. موضع شما رو در این خصوص می‌خواستم بدونم و اینکه حملاتی که علیه دستگاه دیپلماسی و سیاست خارجی کشورمون شد. ما چنین ارزیابی نداریم و جامعه ایران یک جامعه چند صدا و تکثرگرا هست و گروه‌ها و اشخاص بر اساس مقررات و قوانین کشور آزاد به بیان نظراتشون هستند و طبعا دولت هم با سعه صدر این صداها رو میشنوه و تمام نظرات و تحلیل‌ها محترم شمرده میشه. در این حال این ارزیابی‌های رسانه‌ای میتونه حالا ادامه پیدا بکنه، ولی قطعاً دولت این رو به عنوان یک اقدام تلافی‌جویانه در چارچوب شکست‌های انتخاباتی و چنین رویکردهایی نمیدونه. جنگ گرگ‌ها بر سر زهر خوردن اتمی و مکالمه آخوند روحانی با اوباما در برنامه‌ای در تلویزیون رژیم آخوندی نیز بالا گرفت. ماندهای حکومتی از یک طرف سیاست بیدند و ترمز احمدی نژاد را ویروس خطرناک خواندند که کشور را به لبه پرتگاه کشانده و وضعیت رژیم از حکومت سوریه هم بدتر شده است. در مقابل باند رقیب آخوند خاتمی را به خاطر پلم کردن سایت‌های اتمی و آخوند روحانی را به خاطر درخواست مکالمه با اوباما مورد حمله قرار داد. به گوشه‌ای از جنگ گرگ‌ها در تلویزیون حکومتی توجه فرمایید. آمدن آقای احمدی نژاد ضررهای بسیاری به ما زد. من با آقای دکتر متقی هفته پیش گفتم شما بیاین یک دانشجوی دکترا رو انتخاب بکنید. آمدن آقای احمدی نژاد چطوره؟ خطرناک شد. آقا فرمودن به جایی کشیده شد که به پرتگاه رفتیم کشور و
فرمانده سپاه، من خودم از خانواده 18 ها شهید جانباز و آزادم. یک لحظه احساس کردم کشور در اون فتنه 86 از دستمون رفت، یعنی هزاران بار از سوریه بدتر میشدیم و میبینم چه خبره از برون و درون. و خطر آقای ویروس احمدی نژاد بسیار بسیار خطرناک بود و من یک لحظه دیدم ایران از دستمون رفت. این همه شهید، این همه شهید شمران و منجوری بود چشم خودم، بچه های 12 ساله رفتن، ما تبدیلش کردیم به تهدید. آقا ترمز نداره، آقا فلان نداره. اگر سوریه هم تقصیر ما بود و احمدی نژاد ها، ما در سوریه هم نمیتونستیم این رو به وجود بیاریم. باید طرف مخبرت بکنیم اون چیزی که موثر ما بودیم بخش زیادیش رو. من جمله‌ای رو عرض کنم، من البته فرمایش های بشره قبول ندارم واقعا. ببینید بالاخره هر زمانی یک اقداماتی توسط دولت ها انجام گرفته. ما اتفاقا من میخوام خدمت آقای بشری عرض کنم، در زمان آقای خاتمی تمام سانتریفیوژهای ما را تعطیل کردن و امروز ما افتخارانه مفتخر هستیم. من امروز صبح رفتم بازدید از سایت فوردو که ما داریم میبینیم سانتریفیوژ هامون را، ما الان نزدیک به بیش از 15,000 سانتریفیوژ داریم. و اینا هم عرض کنم بله. خیلی فرمودن آقای بشری اول فرمایشون اینقدر نباید خوشبین باشیم، حالا خبری نیست بله. که یه صحبتی شده، یه تلفنی زده چه یه تلفنی رفته، خیلی متشکرم. باراک اوباما رئیس جمهور آمریکا تأکید کرد الزامی است رژیم ایران سلاح اتمی در اختیار نداشته باشد. من به عنوان رئیس جمهور آمریکا قبلا هم گفتم و تکرار می کنم که هیچ گزینه ای را از روی میز بر نمی داریم. از جمله گزینه های نظامی را تا اطمینان حاصل کنیم رژیم ایران به سلاح اتمی دست نخواهد یافت. این برای امنیت جهان مهم است. اوباما طی صحبت با خبرنگاران در کاخ سفید در مورد حرفهای آخوند روحانی تصریح کرد مطلقاً واضح است که حرف کافی نیست و ما باید عملهایی را ببینیم که به جامعه بین المللی اطمینان دهد که در حقیقت این رژیم از التزامات بین المللی خود به طور کامل تبعیت می کند و در موقعیتی نیست که به سلاح اتمی مسلح شود. رئیس جمهور آمریکا شرط کاهش تحریم‌ها را تبعیت کامل رژیم آخوندی از قطعنامه‌ها و قانون بین‌الملل توصیف کرد و گفت به دلیل تحریم‌های فوق‌العاده‌ای که توانستیم طی چند سال گذشته به اجرا درآوریم، رژیم ایران اکنون ظاهراً برای مذاکره اعلام آمادگی می‌کند. ما باید ببینیم که آیا آنها در مورد تمایلشان در تبعیت از معیارهای بین‌المللی، قانون بین‌الملل، التزامات بین المللی و قطعنامه ها جدی هستند یا خیر. ما باید دیپلماسی را آزمایش کنیم، اما ما با چشمان کاملا باز وارد این مذاکرات می شویم. این مذاکرات آسان نخواهند بود و هر کاری که ما بکنیم مستلزم بالاترین استانداردهای تایید و تصدیق خواهد بود. بنابراین ما از نزدیک با همپیمانان خود در منطقه در خلال این روند در مشورت خواهیم بود و امیدواریم که بتوانیم این موضوع را به صورت دیپلماتیک حل و فصل کنیم. دولت کانادا رژیم آخوندی را تهدیدی علیه امنیت جهانی دانست و بر لزوم حفظ فشار و تحریم‌های شدید علیه این رژیم تأکید کرد. جان برد وزیر خارجه کانادا طی سخنانی در مجمع عمومی سازمان ملل اعلام کرد هیچ چیز کانادا را بیش از این خوشنود نمی‌کند که تغییری در جاه طلبی های اتمی رژیم ایران، تغییری در پرونده وحشتناک حقوق بشر این رژیم و پایان دادن به حمایت مادی از تروریسم از جمله حزب الله مشاهده کند. بنابراین اکنون زمان آن است که جامعه جهانی تحریم های سخت علیه رژیم ایران را حفظ کند تا اینکه مسیری متفاوت در برنامه اتمی خود اتخاذ کند. مردم ایران خواهان صلح هستند، اما به خاطر حکومتشان متحمل رنج بزرگی شدند. Next year nothing would make Canada more pleased than to see a change in Iran's nuclear ambitions. A change to its terrible human rights record and an end to Iran's material support for terrorism, including Hezbollah. Now is the time for the global community to maintain its tough sanctions
against Iran and ordered that it take a different path on its nuclear program. The Iranian people want peace, and the Iranian people are suffering great hardship. رژیم آخوندی نگرانی خود را از اظهارات روز گذشته باراک اوباما که تصریح کرد در برخورد با رژیم همه گزینه‌ها روی میز است ابراز داشت. Take the recent statements coming from the regime in Iran. Some observers see encouraging signs, but sound bites do not remove threats to global security. Kind words, a smile, and a charm offensive are not a substitute for real action. بروجردی رئیس کمیسیون امنیت و از مهره‌های خامنه‌ای در مجلس ارتجاع در واکنش به شرط اعلام شده از سوی وزیر خارجه آمریکا برای بازرسی از تأسیسات اتمی فردو گفت مجلس به پذیرش پروتکل الحاقی رضایت نمی‌دهد. وی با اذعان به فشار تحریم‌ها افزود آنها جمهوری اسلامی را به ناحق در چارچوب قطعنامه شورای امنیت محکوم و تحریم کردند، ضمن آنکه تحریم‌های فراقطنامه‌ای را اجرا کردند که آمریکا سردمدار آن بود. بروجردی شرط بازرسی از تأسیسات اتمی را رد کرد و به نحو مسخره‌ای مدعی شد فردو تحت نظارت است و کاری که جمهوری اسلامی در آنجا انجام می‌دهد با اطلاع کامل آژانس است. جمهوری اسلامی بر نبود هیچ گونه ارتباطی میان این فعالیت و موضوع تسلیحاتی اصرار دارد و بر اساس فتوای رهبری وارد عرصه تسلیحاتی نخواهد شد. صادرات نفت خام رژیم آخوندی به کشورهای آسیایی در 8 ماه گذشته 16% کاهش داشته است. به گزارش رویتر، 4 خریدار اصلی آسیایی نفت رژیم ایران در 8 ماه اولیه سال میلادی جاری 16% نسبت به مدت مشابه در سال گذشته واردات نفت خود از این حکومت را کاهش دادند. بنابراین گزارش، تحریم‌های نفتی اعمال شده توسط آمریکا و اتحادیه اروپا باعث شده چین، هند، ژاپن و کره جنوبی میزان وابستگی خود به نفت رژیم ایران را کاهش دهند و به سمت دیگر کشورهای صادرکننده نفت سوق پیدا کنند. علت این کاهش بسیار زیاد عدم خرید نفت خام توسط کره جنوبی به خاطر تحریم بیمه عنوان شده است. مجلس ارتجاع در وحشت از گسترش تمایل عمومی جامعه به دیدن برنامه‌های ماهواره، پاسدار زرقامی سرکرده رادیو تلویزیون آخوندی را احضار کرد. به گزارش رسانه‌های حکومتی، زرقامی با حضور در جلسه غیرعلنی مجلس در خصوص نحوه عملکرد کانال‌های ماهواره‌ای خارج از کشور و موضوعات وابسته به آن توضیحاتی به نمایندگان داد. به گفته یکی از نمایندگان، زرقامی در این جلسه بر ضرورت مواجهه با معضل ناشی از برنامه‌های ماهواره‌ای در بخش‌های سیاسی تأکید کرده و در این زمینه از مجلس شورای اسلامی درخواست کمک کرده است.